چطور رفقا، من اینجا شکوییم و امروز با یه آنباکسینگ خفن دیگه در خدمت شماییم. لنز سیگما 2870 28 f2.8 و یه توضیح راجع به این لنز بدم. این یه لنز تقریبا سری قدیمی سیگما حساب میشه، آرت نیست، سری 30 هسته. همونجور که میدونی الان لنزهای سیگما یکم گرون میزنه و به نظر من یه لنز خیلی خوبیه. کنن لنزهایی که افش تغییر نمیکنه لنز خوبیه. سریع بریم برای آنباکسینگش و ویدیو بررسیشو بعدا براتون میذارم. اما قبلش یادتون نره که حتما لایک کنید، نظراتتون رو واسه من حتما زیر این ویدیو کامنت کنید. اگر از این لنز استفاده میکنید بهم بگین که چه مزایا و چه معایبی داره. با من همراه باشید. اما یه توضیح دوباره بدم. از اونجا که ما توی ایران هستیم و همه اینا قبلا یه بار آنباکس شده، یعنی خودشون حالا مغازه داره یا حالا هر کسی دیگه بازشون میکنن، پلمپ شرکت نیستش و هیچ برچسبی نداره که بکنیم متاسفانه. و حالا من بازش میکنم. بازش که میکنم یه سری راهنماها هستش که اینا رو حالا بخونین بد نیست، ولی کسی نمیخونه. و اینو باز میکنیم. اینا رو من یه جا بچینم که یه توضیح راجع به بدنش و کیفیتش بدم. کیفیت بدنش خوبه. حسه لنز حرفه‌ای رو بهتون تقریبا میده، اونجوری نمیده مثل سری آرتش، ولی خب قابل قبوله. و یکی از بدیاش اینه که لنزش جلو عقب میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگه شما روی گیمبال یا استابلایزر استفاده کنین، بخواین هی زوم یا واید بگیر، هی باید دوباره گیمبالتون رو تنظیم کنین. و تنها بدیش همینه. یه دکمه اتوفوکوس و منوال داره اینجا و صداشو بشنوین، صداش خیلی باله. من عدسیش هم بهتون نشون بدم اگه مشخص بشه. نسبت به سری آرت دهنه کوچیکتری داره و نور خواب کمتری به نسبت وارد سنسور میشه. حتما یه دونه فیلتر یووی خوب بندازین. یه فیلتر یووی قرار بندازم، اون حالا ویدیو بررسیشو براتون میذارم. نصبش کنم روی دوربین ببینید به چه صورت میشه. خب رفقا، اینم از این ویدیو. امیدوارم که لذت برده باشین. نظرتون رو واسه حتما زیر این ویدیو کامنت کنید و اگه از این لنز استفاده کنید بهم بگین که خوبه. نظرتون رو واسه حتما بنویسین. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.